اصولا یه موسیقی تنظیم وقتی میشه یعنی چی؟ اولا که اون کسی که آهنگسازه مثل یه نقاشه. یعنی چی؟ یعنی این که وقتی یه کمپوزیشن، یعنی یه ترکیبی وقتی میشنوه اون ترکیب رو به وجود میاره. ما نمیتونیم اینجا اینا جدا کنیم بگیم که این آهنگ ساخته ایکس تنظیم کرده. معمولا تو موسیقی های جدی اصلا همچین اتفاق نمیفته. یعنی کسی که واقعا آهنگساز باشه، من خیلی آهنگساز رو در چیز ابعاد مثلا ارکسترال و اینا دارم میگم، ولی یه موقع هست مثلا یه کسی میگه اون آهنگ که بذار من تنظیم کنم، شده تنظیم کردن و بسیار موزیسین‌های خوبی هستن، ولی بازم من به روح من نزدیک نبود به نظرم و من همیشه ترجیح میدم که یعنی اصلا جدا و ناپذیر، میگم مثل نقاشی است که شما اون ترکیب رو، این کمپوزیشن رو، اونو شما بشنوی وقتی که میسازی و وقتی که میشنوی اینقدر جدا از هم نیست. یعنی ما نمیتونیم یه موسیقی مثلا بگیم که مثلا چه میدونم، حالا از موسیقی کلاسیک مثال بزنیم، وقتی که چه میدونم موزارت آهنگ میساخته، بتهوون آهنگ میساخته، اینجوری نبوده که بعد بده مثلا آقای ایکس تنظیم کنه، که اصلا معنی نداشته این جریان تنظیم کردن که مثلا فرض کنید که اون در ذهنش یه تک ملودی اتفاق بیفته، چون تو اون فرهنگ اصلا معنی نداره که بعد اینو بده تنظیم کنه. چون با این فرهنگ، با این موسیقی بزرگ شده، مسئله اینجاست که اون کل اون مجموعه صدا تو ذهنش اتفاق میفته. ضمنی که اکثر آهنگسازا با پیانو کار میکنن، تو موسیقی کلاسیک اینجوریه دیگه، و پیانو ذاتاً موسیقی چند صداییه. به اندازه کافی شما دارین که بعدن این صداها و این ترکیب این نوتای بالا پایینو، اینا رو، این رنگا رو تو سازا تقسیم میکنه. خب این اصلا بخش تنظیم نداره. تنظیم برمیگرده به این که البته مثلا در هالیوود الان اینجوری هست، مثلا کسی که موسیقی میسازه، خیلی خیلی از فیلم‌ها اینجوریه، فقط ملودی‌ها رو میسازه، بعد تنظیم کننده متخصص فیلم هالیوودیه. یعنی باید یه جوری این اون جوری که مثلا سبک هالیوودی هست تنظیم بشه، اون اصلا به آهنگساز مربوطه. انقدر تخصصی کردن که یکی تمو میسازه، یکی تنظیم میکنه، و تنظیم سینمایی و هالیوودی و همه چی که تعریف‌های خاص، فرمولای خاص خودشو داره. ولی توی موسیقی، حالا فقط دیگه ما به سینما کار نداریم، توی موسیقی تو اتفاق میفته که مثلا فرض کنید که یه کسایی هستن که نغمات زیبایی میسازن، مثلا تو بخش موسیقی سنتی. خب بعضی میگن نه این آهنگساز نیست، این تو موسیقی سنتی ما نمیگیم آهنگساز. در هر زمینه‌ای بالاخره وقتی یه چیزی رو خلق میکنه، در چارچوب و فرهنگ اون موسیقی خلق میکنه. ما نمیتونیم بگیم حاجی قربان مثلا هم چیز نیست، آهنگساز نیست. خلق میکنه دیگه، خلقش با اون ابزارش و با اون مثلا فضای موسیقیش، سازندش اینه دیگه. حالا آهنگساز که نباید حتما پاپیون بزنه بره چوب دستش بگیره، این در این نوع موسیقی داره خلق کنه، به وجود میاره. خب حالا یکی پیدا میشه مثلا میگه که من میخوام این آهنگو تنظیم کنم، یا اینقدر باید به روح کار نزدیک بشه. این تنظیمی که الان هم متداوله، شما طرف مثلا یه چیز ساخته یا یه آهنگ قدیمی هست، یه پولی میدن، یه کسی تنظیم میکنه، بدترین و زشترین نوعشه. یعنی شما چون که ظاهرا تنظیم اینجوری که صداهایی به کمک اون صدا میاد، دور و بر اون ملودی میچرخه، ولی اگر یه ذره با گوش دقیق گوش کنیم، این خیلی آهنگا اصلا شبیه هم تنظیم میشن. یعنی انگار که قبلا تنظیم شدن، یا انگار یه چیزایی ساخته شده هست که میذارن روی ملودیا. اگر دشتی باشه این کارو میکنه، اگه شور باشه این کارو میکنه، اگر تو سینما باشه میگن اگه اکشن باشه این باشه، اگه عاطفی باشه این میذاره. و من تنظیم رو جدا از موسیقی نمیبینم. بعضی حالا تجربه‌ای که در موسیقی ایرانی خود ماها، خود شخص بنده انجام دادم، اینه که توی هر تمی که شما میسازی یک جوهره‌ای وجود داره که اون جوهره دیکته میکنه به تو که موتیوهای تو چه چیزایی رو دارن برای اینکه
تقویت بشن. خب یه موقع است که مثلا شما فرض کنید که تقویت بشن یعنی که اول مسئله نبض آهنگه، یعنی ریتمشه. خب شما خب ریتم که نمیشه صبح تا شب بکوبم، منظورم این نیست که با ساز کوبه‌ای، یعنی این نبض آهنگ. خب این نبض آهنگ شما میبینی که این ملودی داره حرکت میکنه، این نبض رو میتونی با سازا نقش بدی بهش و در واقع بازم همون قضیه معماری میشه. یعنی شما یه ساختمان رو نگاه میکنی چرا زیبا به نظر میاد؟ خب یه ساختمان یه خط کلی داره، تنظیمش چیه؟ اون پنجرهشه، اون ناودونشه، اون نمیدونم هر چیزی که شاید در کلیت دیده نشده باشه. ولی یه آرشیتکت خوب، یه معمار خوب وقتی که خطوط کلی رو میکشه، پنجرهش هم یواشاش میکشه، میره حتی تو دکوراسیون داخلیش هست، یعنی یه ساختمون رو با همه ابعادش میبینه. نمیگه که مثلا من طرح میدم خب حالا بعدن یکی بره خودش شکلش رو عوض کنه. البته تو شکل تجاریش میشه نه، ولی معماری به معنی واقعی، به معنی اثر هنری، تا اون سنگریزه هایی که بعد جلو درم ریخته باشه معماره توی تصویرش میبینه. به نظر من تنظیم کردن ارکستر، تنظیم کردن هر آهنگی تخصص خیلی خوبیه، چون بعضی از تنظیم کننده ها هستن که خودشون ممکنه تم به وجود نتونن بیارن، ولی بست و گسترش تم یا اینکه بالاخره کاراکتر دادن به اون تم رو بلدن و میتونن اون آهنگ رو به یک کیفیت خاص برسونن. اینه که باید واقعا با روح اون آهنگ، کسی که اگر خودش آهنگی رو میسازه، اگر که خودش نمیتونه اون یا نمیخواد تنظیم بکنه، حتما تنظیم کننده رو باید اگر اون آهنگ روحی داشته باشه باید با روح اون آهنگ کاملا آشنا کنه. هر تمی برای یک موسیقیدان خودش دیکته میکنه که من باید تنظیمم چگونه باشه. اگر تنظیم به شکل به اصطلاح غیر منطقی باشه صدمه میزنه با آهنگ. میشه گفت تو این به خصوص حالا دهه اخیر یا شاید هم یه ذره بیشتر مسئله ضبط و ابزارش یه جوری شده که خب هم پیشرفت کرده و هم کار باهاش متداولتر شده. اما خب خیلی از موسیقیدان‌ها هستن که یا بیشتر اگر بگیم نسل امروز که اصلا کارشون و فکرشون هم با همون ابزار به وجود میاد و باهاشون با اون وسیله کار میکنن. اینجا یه ذره فرق میکنه. من نسبت به مسئله صدا، موسیقی، ضبطش، حالا میکسش، همه چیزش طبیعی است که شما صدا بردار رو در واقع برای ایده خودت انتخاب کنی. اولا که صدا بردار رو همیشه میگم مثل پزشکه، مثل محرم آدمه. یعنی باید وقتی یه صدا برداری به طور ثابت کار میکنه دیگه نبض کار شما دستش میاد و اون وقت این باعث میشه که به ایده های خوب برسید. این که چگونه از نظر فنی باید با ابزارش چیکار کنه این در تخصص من نیست و اصلا من واردش نمیشم، با احترام کاملا وارد نمیشم، برای اینکه همونجور که منم تخصصم چیزی هست. ولی این دو تا تخصص قراره در خدمت هم باشه. من مثلا در صدا یه پرسپکتیوی، یه ابعادی رو در نظر داشتم، مثلا بعد حالا به تصویری هم که دارم ایده های خودم رو میگم. مثلا میکس میشه بعد میگم نه این مثلا از نظر بعد صدا این باید فاصلش با این جلو باشه، عقب باشه، یا این رنگ و با این رنگ. الان اینقدر صدا برداری از این نظر پیشرفت کرده و البته واقعا نسل جدیدی که اومدن روی کار، یعنی من وقتی که با صدا برداری جفت میشم و کار میکنم به محضی که ایده ای رو میگم میبینم قبل از که جمله‌ام تمام بشه داره انجام میشه. یعنی اینکه خیلی به نظرم در این زمینه پیشرفت خوبی شده و صدا بردارهای بسیار خوب و با فهم و در عین حال با تجربه. جالبه که مقایسه میکنم با قبل که نسل قبلم خیلی عالی بودن،
که چهره‌های خیلی عالی بودن در این رشته، ولی نسل جدید به خاطر تسلطشون به نرم افزار و استفاده از اینا، من در خارج از ایران حالا در زمینه فیلم نه ولی تا حدودی، ولی در زمینه ضبط و مسترینگ و صدابرداری تجربه دارم، هیچی کم نداریم. یعنی واقعا بچه‌هایی که دوستانی که الان کار میکنن در این زمینه، شما هر ایده ای رو که داشته باشی برات پیاده میکنن. بعضی میخوای صداها رو اصلا دفرمه کنی. این نیست که یکی بیاد ساز بزنه بره. ساز میزنی، این ساز رو میخوای دفرمش کنی، این ساز رو میخوای فلان بودو بشودی، فلان رنگ رو بدی. ببینید اصلا یه تازگی خم رنگ دیگه ای به اسم میکس و مسترینگ و این چیزا هست که وقتی پیش دیگه آدم متخصص یا آدم باهوش یا آدم بازار نشسته باشه، خیلی راحت به ایده ها نزدیک. حتی ایده میگیره و بهت ایده میده و بعد ذهنتو میخونه. این خیلی خوبه. کسی که این کار میکنه ذهنتو بخونه، یه رابطه پیش میاد. پس در موردی که من چی میخوام، اون میشه رابطه من با مسئله تکنیک صداورداری و میکس و اینا. بقیه‌اش اون شخص متخصص انجام میده. اما هستن دوستانی که اهل موسیقیدانن و یا بعضیاشون بالاخره یه مقداری تو این رشته تحصیل کردن یا اینکه تجربه دست آوردن و اصلا خیلی موقع خودشون هم تو خونه ضبط میکنن. من این کارو نمیکنم. یعنی به اندازه کافی سرم برای موسیقی تو میبینی که کارهای موازی زیاد داشتم. در این یکی من خیلی استعداد خیلی خوبی از خودم نشون ندم و واردش نشدم. تصوراتم رو دوستان صداوردار خوب برای من پیاده میکنن.